برای جوونا میگم شنیدم 2 ملک خدا میفرسته رو شونه آدم، اینا کاتب اعمال آدمن. فرمود بله. سمت راستی چیکار میکنه؟ فرمود اعمال خوب رو بنویس. سمت چپیه چی؟ اعمال بد رو بنویس. آقا من شنیدم وقتی آدم شب میخوابه، چون النوم اخو الموت، این 2 ملک میرن آسمون، صبح که بیدار میشن 2 ملک جدید میان. درسته؟ آقا فهمدن نخه اینجوری نیست، فقط ملک سمت راستت عوض میشه، ملک سمت چپت موقعی که به تکلیف میرسی میاد رو شونت میشینه تا دم مرده شورخونه، 50 سال بشه، 100 سال بشه، تا دم غسال خونه باد او تکون نمیخوره. اما سمت راستیه هر رو عوض میشه. آقا چرا چپیه عوض نمیشه؟ فقط سمت راستیه ملک عوض میشه. آقا زد زیر گریه، فرمود از بس خدا مهربون. آقا من از ملک رو شونه دارم حرف میزنم، شما برای مهربونی خدا گریه میکنی. فرمود تو نمیدونی خدا چقدر بنده هاشو دوست داره. میخواد روز قیامت به تعداد روزهایی که از عمر تکلیفت گذشته از شاهد برای کارهای خوبت باشه، اما یه شاهد برای کارهای بدت باشه. هر سالی 365 ملک رو شونت میرند و میان. 50 سال بعدی تکلیف زنده میمونی، 50 سال یکی فقط گناهاتو دیده، اما 50 رو ضرب در 365 بکن، به این تعداد ملک کارو خوبتو دیده. این ملک بده روز قیامت میگه خدای من دیدم این غیبت میکرد، تهمت میزد، دروغ میگفت، گناه میکرد. یه وقت 1000 تا ملک داد میزنن خدایا این صدقه میداد، این برای فاطمه گریه میکرد، ما دیدیم برای حسین سیاه پوشید، سینه زد، زنجیر زد. بعد خدا اونجا میگه من ارحم الراحمینم، من نمیام شهادت 1 نفر رو بگیرم 1000 نفر رو رد کنم. خدا دنبال بهونه میگرده ما رو ببخش. چطور دلمون میاد گناه کنیم جوونا؟